تا حالا به این فکر کردید که دنیا میتونست چه شکلی باشه اگه بعضی از اختراعات عجیب و غریب موفق میشدن؟ اختراعاتی که ایدهشون جذاب بود اما در عمل شکست خوردن. تصور کنید ماشینی که پرواز میکنه، دارویی که ادعا میکنه شما رو جاودانه میکنه، یا حتی لباسی که شما رو نامرئی میکنه. چرا این ایده ها که روزی در ذهن خلاقترین مخترعین جرقه زد هیچ وقت به واقعیت نپیوستند؟ اگه دوست دارید بدونید پشت پرده این شکست ها چی بوده، تا آخر این ویدئو با من همراه باشید. اختراعات نافرجام همیشه جذاب بودن، چون پشت هر کدومشون یه داستان پر از تلاش، امید و حتی شکست وجود داره. بعضی از این اختراعات اونقدر عجیب بودن که حتی تصورشون هم برای مردم سخت بود، ولی خب همین ایده های عجیب پایه و اساس پیشرفت های علمی بزرگتر شدن. اگه شما هم ایده ای دارید که فکر میکنید دنیا رو تغییر میده، حتما تو کامنت ها برامون بنویسید. شاید روزی اسم شما هم در لیست مخترعین بزرگ قرار بگیره. تو این ویدئو چند نمونه از اختراعات نافرجامی رو که بشر دوست داشت به اونها دست پیدا بکنه رو براتون بیان میکنم و به تفسیر و توضیح کامل یک موردشون میپردازیم. اولین ایده‌ای که میخوام برای شما بگم ایده ماشین پرنده است یا فلاینگ کار، که این ایده رو در ادامه توضیح میدم براتون. ایده‌ای که از دهه 1940 شروع شد و تا امروز بارها تلاش شده که اجرا بشه. چرا شکست خورد؟ آیا مشکلات فنی و هزینه‌های زیاد باعث شکست این کار شد یا دلیل دیگه‌ای داشت؟ اما هنوز هم بعضی شرکت‌ها دارن رو این ایده کار میکنن. ایده بعدی اینویزیبیلیتی کلاک یا لباس نامرئیه. ایده ای که بیشتر شبیه داستان‌های علمی تخیلیه. دانشمندها تونستن مواد خاصی رو کشف کنن که نور رو خم کنه، ولی هنوز تا ساخت یک لباس واقعی خیلی راهه. مورد بعدی داروی جاودانگیه. چندین محقق روی این موضوع ادعا دارن و اعلام کردن که راهی برای توقف پیری پیدا کردن، اما یا نتایج اشتباه بود یا اثرات جانبی خطرناکی داشت. آخرین موردی رو که تو این ویدیو میخواستم بهش اشاره بکنم پتروماکس خورشیدیه، یک وسیله‌ای که با انرژی خورشید کار میکرد و برای مناطق محروم ساخته شده بود. ایده خیلی خوب بود، اما قیمت بالا و نگهداری سخت باعث شکست این ایده شد. تا اینجا کدوم اختراع براتون جالبتر بوده؟ حتما تو کامنت ها برای ما بنویسید. حالا میرسیم به توضیح و تشریح ایده فلاینگ کار یا ماشین پرنده. ایده ماشین پرنده برای اولین بار در دهه 1920 توسط والدو واترز، یک مخترع آمریکایی، مطرح شد. او طراحی اولیه‌ای برای ماشینی که میتونست بالهای تاشو داشته باشه ارائه داد، اما این طرح هرگز ساخته نشد. اما اولین تلاش جدی در دهه 1940 صورت گرفت. آقای هنری فورد، غول صنعت خودروسازی، از ماشینی به نام اسکای فلایور رونمایی کرد. او امیدوار بود این ماشین آسمانی به بخشی از زندگی روزمره مردم تبدیل بشه. فورد در یک مصاحبه گفت روزی خواهد رسید که ماشین‌های پرنده همانقدر رایج خواهند بود که ماشین‌های زمینی امروز هستند. اما این پروژه پس از چندین تصادف آزمایشی متوقف شد. سالها بعد در سال 1968 یک مهندس به نام مولتون تیلور اختراع خودش رو با نام ایرو کار معرفی کرد. این وسیله یک ماشین واقعی بود که میتونست در عرض چند دقیقه تبدیل به یک هواپیما بشه. حتی سازمان هوانوردی آمریکا FAA هم
اون رو تایید کرد. اما چرا این پروژه موفق نشد؟ قیمت این ماشین بسیار بیشتر از ماشین‌های معمولی و هواپیماهای کوچیک بود. جدای از قیمت بالای این ماشین نیاز به گواهینامه پرواز هم داشت. برای استفاده از این ماشین علاوه بر گواهینامه رانندگی به گواهینامه خلبانی هم نیاز بود. مورد بعدی مشکلات ایمنی بود. تکنولوژی اون زمان قادر نبود ایمنی لازم رو برای پروازهای شهری فراهم کنه. امروزه با ورود تکنولوژی مدرن، ماشین‌های پرنده دوباره در کانون توجه قرار گرفتند. شرکت‌هایی مثل ترانسیشن و پالوی امروزه پیشرفت‌های قابل توجهی در این زمینه داشتند. ترافوجیا ترانسیشن، این ماشین پرنده به شکل یک خودروی دو سرنشینه که میتونه در عرض چند دقیقه به یک هواپیمای کوچیک تبدیل بشه. پالوی لایبرتی، اولین ماشین پرنده تجاری جهان که مجوز استفاده در جاده ها و آسمان رو به دست آورده. بریم ببینیم چرا هنوز به نتیجه نرسیدن. یک اینکه زیرساخت‌ها ضعیفه. شهرها و جاده‌ها برای ماشین‌های پرنده طراحی نشدن. مورد بعدی ایمنیه. همچنان تضمین ایمنی این وسایل برای پرواز در فضای شهری یک چالش بزرگه. و مورد بعد قیمت بالاست. هزینه تولید و خرید این وسایل همچنان برای مصرف کنندگان عادی غیر قابل دسترسه. بیاین ببینیم این اختراعات در چه مرحله‌ای هستند. در حال حاضر ماشین‌های پرنده بیشتر در مرحله آزمایشی یا تولید بسیار محدودند. هدف اصلی شرکت‌ها اینه که تا سال 2030 این وسایل رو به صورت عمومی عرضه کنند. همچنین دولت‌ها در حال تدوین قوانین جدیدی برای کنترل ترافیک هوایی شهری هستند. به نظر شما ماشین‌های پرنده واقعاً میتونن به زندگی روزمره ما وارد بشن یا این ایده فقط یک رؤیای شیرین باقی میمونه؟ نظراتتون رو برامون توی کامنت ها بنویسید. خب عزیزانم، به انتهای یک ویدئوی دیگه رسیدیم. اگه این ویدئو رو دوست داشتین لطفاً برای دوستانتون ارسال کنید. همین الان کانال ما رو سابسکرایب کنید و منتظر ویدئوهای بعدی ما باشین. تا ویدئوی بعد، بدرود.